سلام دوستان، امیدوارم که خوب باشید. امروز میخوام در این ویدیو بهتون 20 تا سوال مهمی که برای مکالمه، شروع یک مکالمه به صورت فرانسوی با کسی نیاز دارید و بهتون آموزش بدم. این که اگر شما در یک موقعیتی قرار گرفتید که امکان داشتید به صورت به زبان فرانسه با کسی صحبت کنید، این سوالات میتونه بهتون کمک کنه که چطور یک مکالمه رو شروع کنید و همچنین امکان داره که این 20 سوال جزو سوالاتی باشه که در اولین مکالمه به زبان فرانسه از شما پرسیده بشه. خیلی مهمه که اینا رو شما بدونید. بریم ما هم ببینیم. Quel est votre nom de famille؟ یعنی نام خانوادگی شما چیست؟ Comment t'appelles-tu؟ یا comment tu t'appelles comment؟ اینم میتونید بشنوید. یا comment t'appelles-tu یا comment tu t'appelles یا میتونید به صورت فرملش vous vous appelez comment، یعنی که اسم شما چیست، همون اسم شما چیست. Quel est votre prénom؟ اگر کسی پرنوم میتونه بپرسه، یعنی اسم کوچیک شما چیست. Avez-vous d'autres prénoms؟ یعنی آیا اسم کوچیک دیگه هم دارید؟ چون بعضی چند اسمن که میگه اسم کوچیک دیگه هم دارید. Quelle est votre nationalité؟ Quelle est votre nationalité؟ یعنی ملیت شما چیست. Qu'est-ce que vous faites dans la vie؟ Qu'est-ce que vous faites dans la vie؟ یعنی شغل شما چیست. این خیلی سوال خیلی رایج‌تره تا کسی از شما بپرسه quelle est votre profession؟ quelle est ta profession؟ یعنی شغل شما چیست. اینم امکان داره بشنوید مستقیما کلمه پروفسیون یا شغل، ولی اگه کسی بهتون بگه qu'est-ce que vous faites dans la vie، همون معنی شغل شما چیست، کارتون چی هم میده. Où êtes-vous né؟ یا vous êtes né où؟ جفتشو میتونید بشنوید، حالا به صورت رسمی ترشه. Où êtes-vous né؟ یا vous êtes né où؟ کجا به دنیا آمدید. Quelle est votre date de naissance؟ Quelle est votre date de naissance؟ تاریخ تولد شما چیه؟ Où habitez-vous maintenant؟ Où habitez-vous maintenant؟ یا اگر به صورت حالا خودمونی تر باشه میتونیم بگه vous habitez où maintenant؟ vous habitez یعنی جای فعل و سوژه رو اصلا عوض نکنید، چون بیشتر به صورت حالت نوشتاریه. vous habitez où؟ مثلا کجا زندگی میکنید؟ maintenant، حالا در حال حاضر. Depuis combien de temps étudiez-vous français؟ این سوالیه که خیلی امکان داره از شما بپرسن. Depuis combien de temps étudiez-vous français؟ یعنی چه مدتیه که شما فرانسوی میخونید، یعنی زبان فرانسه رو در درس دارید میخونید. Depuis combien de temps étudiez-vous français؟ Comment avez-vous appris le français؟ Comment avez-vous appris le français؟ میگه comment یعنی چطور شما یاد گرفتید زبان فرانسه رو. Comment avez-vous appris le français؟ چطور زبان فرانسه رو یاد گرفتید. Où est-ce que tu as appris le français؟ کجا؟ Où est-ce que tu as appris le français؟ کجا شما زبان فرانسه رو یاد گرفتید. پس این میشه comment چطور یاد گرفتید، où کجا یاد گرفتید، depuis combien de temps que vous étudiez le français چه مدتی که دارید زبان فرانسه رو میخونید. Qu'est-ce que tu vas faire ce soir؟ Qu'est-ce que tu vas faire ce soir؟ امشب چیکار خواهی کرد. فوتو پروشه. Qu'est-ce que tu vas faire ce soir؟ امشب چیکار خواهی کرد. Quel film préfères-tu؟ Quel film préfères-tu؟ حالا امکان داره بشنوید tu préfères quel film، یعنی چه فیلمی رو دوست دارید، چه فیلمی رو ترجیح میدید. فعل préférer به معنی ترجیح دادنه. حالا اینجا میگه چه فیلمی، حالا میتونه ژانر فیلم هم باشه، چه نوع فیلمی رو دوست دارید. Où est-ce que tu habites؟ کجا زندگی میکنی. Où est-ce que tu habites؟ کجا زندگی میکنید. Qui a envoyé cette lettre؟ Qui a envoyé cette lettre؟ کی این نامه رو فرستاده. Depuis combien de temps tu es en France؟ Depuis combien de temps tu es en France؟ چه مدتی که تو در فرانسه هستی. Depuis combien de temps que tu es en France؟ Depuis combien de temps tu es en France؟ Depuis combien de temps habites-tu ici؟ چه مدت زمانیه که تو اینجا زندگی میکنی. Depuis combien de temps habites-tu ici؟ حالا بهتون میگم این فرم نوشتاریشه، اینم بدونید که در گفتار برای اینکه راحت تر باشید میتونید جای فعل فاعل عوض کنید. یعنی چی؟
تو habites depuis combien de temps تو habites ici. یعنی تو اوغل میتونید، تو شفاهی میتونید عوض کنید، مشکلی نداره. Combien de langues est-ce que tu parles? Combien de langues est-ce que tu parles? چند تا زبان صحبت میکنی؟ به چند زبان منظورش اینه که به جز زبانی که حالا مادریته به چند تا زبان دیگه صحبت میکنی. Combien de personnes est-ce qu'il y a dans ta famille? Combien de personnes est-ce qu'il y a dans ta famille? چند نفر در فامیل شما هستن؟ حالا منظورش اینه که شما خانواده‌تون چند نفره. Combien de personnes چند نفر est-ce qu'il y a وجود داره. اگر بخوایم تحت لفظی یعنی لغت به لغت بگیم اینجوری میشه combien de personnes چند نفر il y a وجود داره dans ta famille در خانواده ای تو. پس خانواده شما چند نفره؟ چند تا خواهر دارید؟ چند تا برادر دارید؟ خب امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. قطعا سوالاتی که نوشتم و جوابش شما میدونید. سعی کنید خودتون آماده کنید قبل از اینکه وارد مکالمه بشید و به این سوالات پاسخ بدید، چون این سوالات قطعا میتونه جزء سوالاتی باشه که در شروع یک مکالمه به شما خیلی کمک میکنه که وارد بحث بشید به زبان فرانسه. خب امیدوارم که این ویدیو دوست داشته باشید. اگر که این ویدیو دوست داشتید و این مدل ویدیوهایی که بیشتر به سوالات و چیزهای خیلی مهم میپردازه دوست داشتید حتما بر من بنویسید که ما بیشتر در این حوزه، در این زمینه که حالا سوالات چجوری مکالمه رو شروع کنیم بپردازیم. تا ویدیو دیگه، خدا نگهدار.